سلام به دوستان و همراهان ویتامین سلامتی. در این ویدئو انواع چربی شکم و راه حل آب کردن چربی شکم رو توضیح میدیم. چربی های شکم پهلو. اولین نوع از چربی شکم چربی ناحیه پهلوست. در این نوع چربی شکمی شما در اصل شکم ندارید و بیشتر پهلوهایتان چاق خواهد شد. البته گاهی اوقات فرد دارای چربی شکمی نیز هست و پکیج کاملی از چربی شکمی دارد. علت این نوع چربی شکمی چی هست؟ اول سبک زندگی بدون تحرکه. دوم مصرف بیش از حد شیرینیجات و زیاده روی در خوردن مواد شیرین هست. سوم نوشیدن بیش از حد الکل و مصرف زیاد شکر و کربوهیدرات های تصفیه شده مانند کلوچه، کیک، نان سفید یا کربوهیدرات های ترد و شکننده مثل پاستا و برنج در رژیم غذایی هست. چطور از شر چربی های شکم پهلو خلاص شویم؟ با توجه به این علت هایی که در بروز چربی شکم پهلو ذکر کردیم، راه حل هایی داریم. زمانی رو برای ورزش کردن خالی کنید. رژیم غذاییتون رو تغییر بدید. بهتره بعضی از لبنیات و غذاهای کم چربی رو از برنامه‌های غذاییتون حذف کنید. حتما تخم مرغ، گوشت بدون چربی و سبزیجات، مغزها و ماهی‌های پرچربی مثل سالمون را در برنامه غذایی بگنجانید. الکل مصرف نکنید. یکی از علتهای اصلی تجمع چربی در پهلوها میتونه همین مصرف الکل باشه. چربی استرسی. دومین نوع از انواع چربی چاقی در اطراف شکم است و اصلاً بافت شل و افتاده‌ای ندارد. علت چربی استرسی چی هست؟ اول استرس مزمن هست، سطح بالای کورتیزول. دوم حذف بعضی از وعده‌های غذایی هست. سوم مصرف زیاد قهوه هست. چهارم سندرم روده تحریک پذیر هست. پنجم مصرف غذاهای ناسالم مثل چیپس، سیب زمینی. حالا چطور از شر چربی های استرسی خلاص شویم؟ این سوال یکی از سوالات متداول هست که در اینجا در موردش بحث میکنیم. زودتر به رخت خواب بروید. اگر کم میخوابید و استرس زیادی دارید در طول روز، باعث ترشح هورمون استرس لیپیتین میشه و اشتها و متابولیسمتون رو تغییر میده. دوم قبل از خواب ریلکسیشن انجام بدید. انجام تمرینات تنفسی، حمام آب گرم قبل از خواب یا مدیتیشن به خواب راحت‌تر شما کمک میکنه. مصرف قهوه شبانه رو حذف کنید. سوم بیش از حد تمرین هوازی انجام ندهید. انجام بیش از حد تمرینات هوازی میتواند سطح کورتیزول خونتون رو بالا ببره و بدتر باعث چاقی شکمیتون بشه. گاهی اوقات یوگا و تمرینات قدرتی نیز چاشنی تمریناتتون کنید. چهارم منیزیم را به رژیمتان اضافه کنید. منیزیم یک ماده معدنی است که باعث آرامش بیشتر میشه. میتونید مصرف سبزیجات، آجیل، مصرف سبوس گندم نیاز بدنتون رو به منیزیم برآورده کنید. نوع سوم چربی زیر شکم هست. در اصل شما لاغر و باریک اندام هستید ولی زیر شکمتان کمی متورم است و شما رو چاق نشون میده. علت این نوع چربی زیر شکمی چی هست؟ اگر به تازگی زایمان داشتید، همیشه برنامه ورزشیتون تکراریه و بیش از حد ورزش میکنید، رژیم غذاییتون یک نواخته و شاید انحراف ستون فقرات دارید. حالا چطور چربی زیر شکم رو از بین ببریم؟ رژیم غذایی سالم و سرشار از فیبر، مصرف روزانه سبزیجات، نان غلات کامل و سبوسدار و دیگر منابع فیبر. دوم خلاص شدن از اسکوات های تکراری. حرکت اسکوات حرکت فوق‌العاده‌ای برای بدنتونه
و باید به شکل صحیح انجام بشه، وگرنه باعث انحراف ستون فقرات میشه و شکمتون رو برجسته تر میکنه. پیروی از برنامه ورزشی مناسب. بدن و عضلات شکم شما نیاز به برنامه ورزشی اصولی و حرفه‌ای داره. نمیتونید با انجام روزی 3 حرکت، اون هم بدون مشورت با مربی، به نتیجه دلخواه برسید. چربی شکم بعد از زایمان. یکی از انواع چربی بعد از زایمانه. بعد از زایمان کمی رحمتون افتادگی پیدا میکنه و قطعاً سفت‌تر از قبل از زایمان میشه. حداقل 6 هفته زمان بدید تا کمی شکمتون به حالت عادی بازگرده. 2 تا 3 ماه بعد از زایمان باید ورزش سبکی داشته باشید. علت این نوع چربی چی هست؟ وقتی کمی رو به خودتون اختصاص میدید. عضلات کف لگنتون ضعیف شده. چگونه از چربی شکم بعد از زایمان خلاص شویم؟ روغن ماهی را در رژیم غذاییتون بگنجونید. سعی کنید روغن‌های سالم مصرف کنید. هر روز آجیل و روغن زیتون استفاده کنید. 3 بیشتر از تمرینات کگل بهره ببرید. این تمرینات با قوی تر کردن عضلات رحمی باعث میشن تا رحمتون فرم طبیعی داشته باشه. حرکات کگل رو 15 تا 20 بار در طول روز تکرار کنید. تمرین وکیوم شکمی رو انجام بدید. یکی از تمرینات فوق‌العاده برای خانم‌ها بعد از بارداری همین تمرین ساده وکیوم شکمی است تا به ساده ترین شکل ممکن عضلاتتون رو قوی کنید. اگر هنوز این تمرینات ساده رو بلد نیستید، با یه سرچ ساده و نوشتن تمرینات وکیوم شکمی میتونید پیدا کنید. مورد بعدی شکم متورم هست. صبح که از خواب بیدار میشید شکمتون صافه، ولی به هرچی به شب نزدیکتر میشید شکمتون متورم میشه. علت این نوع چربی شکمی آلرژی غذایی هست یا یبوست یا مشکلات روده‌ایه. چگونه از این نوع چربی شکمی خلاص بشیم؟ حذف غذاهایی که با مزاج شما سازگاری نداره. ببینید که معدتون با چه خوراکی‌های سازگاری داره. اونایی که سازگاری نداره رو حذف کنید. استفاده از رژیم غذایی سرشار از سبزیجات، گوشت، مرغ و ماهی. پاستا و نون رو سعی کنید حذف کنید که مانع از تورم شکمتون میشه. صبحانه رو حذف نکنید، زیرا وضعیت هاضمتون در ساعت ابتدایی روز فوق‌العاده است و هرچی به شب نزدیک میشید باید از مصرف غذای سنگین و نفخدار پرهیز کنید. پس صبحانه خیلی مهمه. استفاده از محصولات پروبیوتیک یا ضد نفخ. نفخ‌های دائمی میتونه یکی از نشانه‌های برهم خوردن نظم روده‌ای باشه. پس شما میتونید از محصولات پروبیوتیک استفاده کنید که این خواص پروبیوتیک در پیاز، سیر و کلم هم وجود داره. حرکات آب کردن انواع چربی شکم رو در ویدیوی بعد توضیح میدیم. ممنون که مثل همیشه ما رو همراهی کردید.